در افغانستان نقاشی از قریه تنها یک موضوع هنری نیست، بلکه یک هویت است. این هنر به یک اصل و به یک فرهنگ تبدیل شده است. در میان هر رنگ و خطی که در روی بوم نقش پیدا می‌کند، از آنجا صدای دلها شنیده می‌شود. و یک حس عجیبی در آن وجود دارد که ذهن بیننده را به روزهای دور و خاطرات عجیب سوق می‌دهد. زمانی که با آثار هنری نقاشان نگاه می‌کنیم، بیشتر اتفاق افتاده است که ناخودآگاه در میان دیگر تابلوها همچنان نمایی از قریه را مشاهده می‌کنیم. این مسئله دلیل می شود که شجاعانه گفته بتوانم تمام نقاشان به نوع گستاخ‌گر زیبایی های قریه می باشند. زیبایی که در آن کوه‌ها، جویبارها، دیوارهای گلی و لبخندهای ساده مردم معنای عمیق هزارآمیز و رسالت را گستاخ می‌کند. قریه جایی است که احساسات ما در آن ریشه دارد. با آنکه امروز ما زندگی مدرن شهری را تجربه می‌کنیم و تقریباً امکانات اصلی زندگی را در اختیار داریم، باز هم قلب ما برای قریه می‌تپد. برای صدای خروس صبحگاهی‌اش، برای بوی نان تنوری و قدم زدن بین درختان میوه‌دار و فراتر از اینها همان صمیمیت به تکلیف مردمش. خلاصه به این نتیجه می‌رسیم که ما زاده قریه هستیم. ما در قریه شکل گرفتیم، آنجا بزرگ شدیم و در آنجا معنا یافتیم. تماشای نقاشی از قریه فقط تماشای یک منظره ساده نیست، بلکه برگشتن به ریشه ها است. برگشتن به همون روزهای دور، به همون دوره هایی که برق نداشتیم اما لبخند داشتیم، سراسر آرامش داشتیم و صداقت و سادگی. واضح بگویم که افغانستان یک کشور هزار قریه است. هزار قریه با هزار لهجه و هزار فرهنگ و فضای خاص. در میان این هزار قریه اصغر چون نگین است که مدام می‌درخشد. اصغر فقط یک قریه نیست، بلکه یک خاطره جمعی است. اصغر جایی است که وجب زمین‌هایش شاهدی زحمت و عرق ریختن پدران مانده است. همچنان قامت راست درختانش نمایانگری استقامت و غرور آنها می‌باشد. پس اصغر برای ما همان گوهر گرانبها است که اصالت ما را شاید می‌دهد. همچنان جایی است که هنوز طفولت ما در کوچه‌هایش، میان دیه‌اش و جلو مسجدی که همه روزه بزرگان آنجا جمع می‌شدند بازی می‌کنیم. ما اینجا ریشه در خاکیم. اصغر عشق است. اصغر همه دنیا است.